بنیاد خیریه امید حیات در محدوده توان با سلسله خدمات بشردوستانه خویش در سطح کشور برنامه‌ای دارد تا زمینه بازدارندگی از فقر و بیکاری را توسعه دهد. کابل و میدان وردک شاهد راه‌اندازی پروژه ارتقای ظرفیت و توزیع چیچمرغ‌های تخمی همراه با وسایل مربوط آن بوده است که برای 42 خانواده مستحق زمینه کار و مصروفیت سالم را به هدف خودکفایی فراهم نموده و در جنب آن از طریق برنامه مهربانی سلسله فعالیت‌های انسان دوستانه به خانواده‌های مستحق ادامه دارد. به نام خدا و عرض سلام خدمت همه شما بیننده آرزو میکنم که همتون جور و صحت سلامت باشین. دوستان باز هم خوش آمدین و یکی دیگر از برنامه‌های کمکی ما که بنیاد خیریه امید حیات مد نظر گرفته و آمدیم که از فارمای مرغ که در اینجا هست ببینیم و دیدن بکنیم و با اون خانواده‌ای که مساعدت صورت گرفته از اینجا ما می‌خوایم چوچمرغا و تماما لازمه که با یک چوچمرغ نیاز است همیشه از اینجا خریداری میکنیم به هر خانواده باز تقدیمشان خود کردیم و فعلا هم که شما می‌بینید در ولسوالی گلدره که ببین واقعا همه جای گل گلزار است و ما خوشبختانه ای که آمدیم گفتیم بیاین خیمیانان سلام اینجا میتیم باز میریم از فارم مرغ دیدن میکنیم و ببینیم که آیا جور میاین امروز ما نمیاین. دیگه گپای بعدی است. امیدوار هستم که تماما تاجرینی که میبینن و بیننده هستن همیشه می رقم کمک بکنن و کسایی که ناتوان هستن دستیاری دراز بکنن و حالا ما همراهی بکنیم میریم در خود داخل فارم و امیدوارم که تا ساعت اخیر ما رو همراهی بکنین و همچنان سابسکرایب دکمه زنگوله یا تا نره ما رو حمایت بکنین تا باشه که ما برنامه خوب تقدیمتون بکنیم. همراهی ما بکنین. دوستان نازنین قسم که شما در تصویر می‌بینید ما فعلا در یکی از فارم‌های مرغ که در ولسوالی گلدره است اینجا آمدیم. البته به خاطر از آمدیم گفتیم یک بار ببینیم از نزدیک و با مو اضافه تر از 30 خانواده یا اضافه تر از 30 خانواده که بنیاد خیریه امید حیات که مد نظر گرفته از اینجا خریداری میشه و من خواستم گفتم یک بار میایم از داخل فارم مرغ و ببینیم که چی خبرها است و کدام چوچمرغا است و واقعا وقتی که آدم میبینه یک رقم یک کسی بسیار جالب برای میته. امیدوار هستم که تا لحظات اخیر ما رو همراهی بکنین و همچنان امی چوچمرغا از دیگه فهم جان نه من نمیفهم نه کامل تکسور فهمیدم سایس ما رو همراهی بکنین.
دوستان نازنین بازم خوش آمدین و قسمی که شما در تصویر می‌بینید ما فعلا در ولسوالی گلدره هستیم و از اینجا به تعداد 42 خانواده را که ما ثبت نام کردیم البته از اینجا بارگیری میشه و اینجا تماما لوازم که از مرغ است و در حدود 13 مرغ و همون مواد خوراکی البته از همون مرغ و همچنان دانه خوره و او خوره تماما چیزش از اینجا بارگیری میشه و این که شما در تصویر می‌بینید تیم تکنیکی بنیاد خیریه امید حیات هم اینجا تشریف دارن و همه چیز منظم به پیش میره و ما خواستیم که از اینجا بخیر البته توضیح خود از سر کوتل خیرخانه شروع بکنیم و میبینیم که چقدر بار شده چقدر دیگهش مانده و ببینیم که همکارای مسئول چی کار هستن و ببینیم که بالاخره آخرش چی میشه. ما همراهی بکنیم. دوستای عزیز قسمی که شما در تصویر می‌بینید اینا همش به خاطر همی است که شمرغایی را که ما در بین از می‌اندازیم و به خانواده‌ای که در حدود 42 خانواده است که ما ثبت نام کردیم و در خانه‌هایشان رفتیم و از روزگارشان دیدیم و کسایی که مستحق هستن واقعا بر از اونها تقدیم میشه و تیم تکنیکی بعضیشان در داخل هستن که در داخل چون ما اجازه نداریم به خاطر اینکه که یک ذره باید آدم خود نگاه بکنه و یک لباس مخصوص باید داشته باشه که داخل او اتاق اگر میخوایی بری و ما اساس دیگه ما منتظر هستیم که بخیر بارگیری شود و بریم به خانواده‌ای که مستحق هستند و تشکر میکنیم از بنیاد خیریه امید حیات که به تعداد 42 خانواده را که باز هم کمک کردن و امیدوار هستم که کسایی که بیننده ما هستند و اگر دوست داشتن که با ما کمک همکاری بکنن شماره واتساپ ما برید که نای البته
از شما حتما میبینید و شما همچنان میتونید تماس بگیرید و نظریات، پیشنهادات، انتقاداتتان جهت بهبود برنامه‌ای که ما تقدیم شما میکنیم شما ارائه بکنید و همون قسم برنامه رو خاطر تقدیمتان کردیم. خب دیگه ما رو همراهی بکنید، فعلا مانده نباشید. اگه جور هستید بخیر هستید؟ خیرتی صحت خوب است؟ خیر هستید؟ صحت خوب است؟ چطور از کارا چی رقم بالاخره بارگیری میشه نمیشه؟ میشه، چرا نمیشه؟ چی وقت بخیر؟ شب بارگیری میشه. شب بارگیری میشه، حالا خیلی روز است. روز هم بارگیری میشه، شب هم بارگیری میشه. خب این بارگیری چقدر وقت در بر خود گرفت؟ 1 ساعت، 1.5 ساعت. خب 1 ساعت، 1.5 ساعت. تو باز دیگه شما دانکی یک دفعه میگین، یک دفعه دیگه دانو چی میکنیم پر میکنیم؟ نه دانگاگی این ایلا میکنیم. دانگاگی بردیم داخلی. خب بسیار خوب، موفق باشین. قربان شما، تشکر. سلامت باشین. خب دوستان دیگه باز هم انتظار ما بکشین و ببینیم که بالاخره هم چی خواهد شد و ما رو همراهی بکنید.